همه رو بگیر. تشت برد بیار با بنزینای کسی قطع کن. یکیش محکم محکم، یکیش بذار تمیز میشه باشه. عوضش کردی مگه؟ خب که شکسته که اون شکسته؟ نه این سری مگه نشکسته؟ این میخوای تو رو ببندی ها؟ نه این کلا خرابه اینا. خب واقعا توش عاشق کثافت توش نریزه. نه ببنده بعد دورش آروم با یه دستمال تمیز کن که آشغال توش نیست. بگیر بیا عقب قشنگ بگیر. برو اینجا. بله تمیزش کن بنداز توی سوراخ واسه.
مثل این که کسی نیستش توی راسته. خوبه سیاه سیاهش نمی نیست بس ماش بکش بره هم خوشحال میشه. آره بشو یه نزدیک ولورینگ یه کولرش هم خرابه یکی خودمونو بذارم پولیش آره بذارم بذار اول گفت بذار چی میگم قطع کن بزن تو بنزین بزن تو بنزین